برادران عزیز، الله تعالی در سوره حجرات یک چند آداب‌ها را برای ما تعلیم داد. از جمله گفت که ولا تنابزوا بالالقاب، شما همدیگر را با لقب‌ها ندا نکنید. یعنی مردمی فلان جا فلان، مردمی فلان جا فلان گفته و مردم‌ها لقب نمانید. لا یسخر قوم من قوم، یک قوم دیگری را مسخره نکند، شاید که آنها در نزد الله تعالی از شما بهتر باشند. بنابراین بنده باید نه فقط ملت بیگانه یا اینکه یک شهرهای بیگانه، عموم مسلمان ها حتی آدم ها را مسخره نمی کند. ویل لکل همزة لمزه، ویل باد یعنی دوزخ باد به هر آدمی که مردم مسخره میکنن، با لب، با قاش، با چشم، همز کننده و لمز کننده، عیب جوینده و مسخره کننده. آدم عاقل با گناه خودش مشغول میشد، عیب خود را میکرد. در بعضی مردم، یک استاد ما از مسجد بعد درس برآمده میرفتن که یک آدم سوالش شروع کرد، گفت که بعضی پاکستانی ها، گفته تنقید کردنی شد که نگو بعضی پاکستانی ها، در پاکستان شخصیت هایی که از ما و تو بهتر است. یعنی بعضی انسان ها یک مردم به سبب یک آدم یک شهر همشه گناهکار میکنن، یا ملت گناهکار، فلان ملت فلان خیلی هستن، گفته تمام ملت به گناه میکشد. نه، یا آدمی بد در همه ملت هست، در عرب هم هست، در عجم هم هست، در مردمی فلان کشور هم هست، در مردمی فلان شهر هم هست. ما نمیتونیم به سبب به گناه یک کس یا به گناه بگذار 1000 کس باشدم تمام اهل شهر حکمی به یک عملی بد یا به یک خصلتی بد کنیم. بهترش این که انسان زبانش نگاه میداره. از مسخره کردن، از طعنه زدن مردم آدم خودش باز میدارد. الله تعالی ویل لکل همزة لمزه گفته است. ویل یعنی وادی در جهنم. بعضی مفسرها میگن، بعضی ها میگن که ویل این کلمه عذاب است، یعنی که به هر حال وعید است، وعده به عذاب است. انسان باید خودداری کند، مسخره نکنید، زبان خود را از طعنه زدن و از مسخره کردن و از لقب ماندن و احتیاط کنید. بله.